در اعماق کوههای زاگرس، جایی که صخره‌های سخت و طبیعت بکر چشماندازی رازآلود ایجاد کرده اند، تأسیسات فوق سری ایران برای نگهداری و عملیات جنگنده‌های سخو ساخته شده اند. این پایگاه‌های زیرزمینی که از آنها با نام دژهای پرنده نیز یاد می‌شود، به عنوان یکی از استراتژیک‌ترین سرمایه‌های دفاعی کشور شناخته شده و نقش حیاتی در دکترین نظامی ایران ایفا می‌کنند. ایران از دهه 1980 به دلیل تحولات منطقه‌ای و فشارهای خارجی به این نتیجه رسید که برای حفظ برتری هوایی خود در برابر تهدیدات دشمن نیاز به پایگاه‌های مقاوم و پنهان دارد. جنگ ایران و عراق نشان داد که تأسیسات سطحی نظامی در برابر حملات هوایی آسیب پذیرند. بنابراین ایده ایجاد پایگاه‌های زیرزمینی در دل کوههای سخت و غیر قابل نفوذ شکل گرفت. این پروژه در طی دهه‌های بعدی به پیشرفت‌های چشمگیری رسید. مهندسان ایرانی با بهره‌گیری از فناوری‌های پیشرفته حفاری و مقاوم‌سازی مجموعه‌ای از تونل‌های عظیم را در دل کوه‌های زاگرس ایجاد کردند که نه تنها امکان نگهداری هواپیماهای جنگنده را فراهم می‌کرد، بلکه زیرساخت‌های لازم برای انجام مأموریت‌های اضطراری را نیز در دل خود جای داده بود. این پایگاه‌ها مانند شهری مخفی در دل زمین دارای بخش‌های متعددی هستند. تونل‌های وسیع به گونه‌ای طراحی شده اند که بتوانند هواپیماهای سخو را در دل خود جای دهند. برخی از این تونل‌ها دارای ورودی‌های مخفی و درب‌های عظیم مقاوم در برابر انفجار هستند که با استتار دقیق در میان صخره‌ها از دید مأموریت‌های جاسوسی پنهان مانده اند. هر پایگاه شامل چندین بخش اساسی است. آشیانه جنگنده ها فضای اصلی پایگاه برای استتار و نگهداری هواپیماهای سخو است. این بخش ها دارای سیستم های کنترل دما و رطوبت هستند تا از فرسایش تجهیزات جلوگیری شود. باندهای پروازی مخفی برخی از پایگاه‌ها دارای مسیرهای پرواز زیرزمینی هستند که امکان خروج سریع جنگنده ها را فراهم می‌کنند. سیستم‌های سوختگیری و تسلیحات انبارهای ذخیره‌سازی مهمات و سوخت که در نقاط استراتژیک پایگاه قرار گرفته‌اند، مرکز فرماندهی اتاق‌های کنترل پیشرفته‌ای که ارتباط مستقیم با مراکز فرماندهی نیروی هوایی دارند، پناهگاه‌های اضطراری فضایی برای اسکان نیروهای عملیاتی در صورت وقوع حملات دشمن، همه بخش کوچکی از عملکرد خروج جنگنده‌ها بود. از این رو میتوان گفت پایگاه‌های زیرزمینی ایران تنها به پنهانکاری متکی نیستند، بلکه از سیستم‌های پیشرفته این نیز بهره میبرند. رادارهای پنهانکار سامانه‌هایی که امکان رصد تهدیدات هوایی را بدون آشکار شدن مکان پایگاه فراهم می‌کنند، پدافند هوایی چند لایه شامل موشک‌های سامانه‌های خرداد، باور 373 و سامانه‌های ضد هوایی کوتاه‌برد که در اطراف پایگاه‌ها مستقر شده‌اند، سیستم‌های مخابراتی امن برای جلوگیری از رهگیری ارتباط و ارسال اطلاعات رمزگذاری شده است. جنگنده‌های مستقر در این پایگاه‌ها عمدتاً شامل مدل‌های مختلف سخو هستند. سخو 24 جنگنده بمب افکن با قابلیت حمله دقیق به اهداف زمینی، سخو 22 هواپیمای تهاجمی تاکتیکی مناسب برای عملیات سریع، سخو 30 جنگنده چند منظوره با قابلیت نبرد هوایی و عملیات تهاجمی، سخو 35 یکی از گزینه‌های احتمالی برای ارتقای نیروی هوایی ایران است. در مجموع این پایگاه‌های زیرزمینی نقش مهمی در استراتژی دفاعی ایران دارند. یکی از مهمترین مزایای آنها عبارتند از افزایش بقای نیروی هوایی جنگنده‌ها که به راحتی در دسترس دشمن قرار نمی‌گیرند. حفظ غافلگیری در نبرد دشمن که تا آخرین لحظه نمی‌داند حمله از کجا قرار گرفته است. امکان انجام عملیات ناگهانی جنگنده‌ها می‌توانند بدون هشدار قبلی از پایگاه‌های زیرزمینی برخاسته و مأموریت‌های خود را اجرا کنند.
پرسنل مستقر در این پایگاه‌ها باید در محیطی بسته و دور از نور طبیعی زندگی کنند. به همین دلیل امکانات رفاهی نظیر سالن‌های ورزشی، کتابخانه، سینما و فضای تفریحی برای آنها در نظر گرفته شده است. همچنین برنامه‌های آموزشی و تمرینات منظم برای حفظ آمادگی نیروها برگزار می‌شود. ساخت و نگهداری چنین تأسیساتی هزینه بر است. علاوه بر این، پیشرفت فناوری‌های ماهواره‌ای و بمب‌های سنگرشکن تهدیدی برای این پایگاه‌ها محسوب می‌شود. اما ایران با بروز رسانی ساختارهای دفاعی و توسعه سامانه‌های جنگ الکترونیک سعی دارد امنیت این تأسیسات را حفظ کند. در آینده احتمال دارد این پایگاه‌ها مجهز به فناوری‌های هوش مصنوعی شوند تا بتوانند بدون دخالت انسانی جنگنده‌ها را برای مأموریت‌های اضطراری آماده کنند. همچنین توسعه پهپادهای پنهانکار در کنار جنگنده‌های سخو بر قدرت عملیاتی این تأسیسات خواهد افزود. پایگاه‌های زیرزمینی سخو در ایران نمادی از توانایی مهندسی، خلاقیت و قدرت دفاعی کشور هستند. این تأسیسات نه تنها به عنوان یک سد مستحکم در برابر تهدیدات دشمن عمل می‌کنند، بلکه نشان دهنده عزم ایران در حفظ امنیت ملی و استقلال نظامی هستند. در دنیایی که قدرت‌های بزرگ همواره به دنبال تسلط بر فضای هوایی خاورمیانه هستند، پایگاه‌های مخفی ایران برگ برنده‌ای مهم در معادلات دفاعی منطقه به شمار می‌روند. این تأسیسات تنها بخشی از راهبرد کلان ایران در حفظ امنیت خود در برابر تهدیدات خارجی است. علاوه بر حفاظت از جنگنده‌ها، این پایگاه‌ها به عنوان نقطه‌ای برای اجرای عملیات‌های تهاجمی نیز طراحی شده‌اند و این امر به ایران اجازه می‌دهد تا در صورت نیاز بدون جلب توجه حملات غافلگیرانه ای را انجام دهد. اهمیت این پایگاه‌ها زمانی بیشتر آشکار می شود که بدانیم بسیاری از قدرت‌های منطقه‌ای و جهانی تلاش می‌کنند تا موقعیت آنها را شناسایی کنند، اما به دلیل طراحی پیچیده و بهره‌گیری از فناوری‌های استتاری، این پایگاه‌ها همچنان به عنوان یکی از مخفی‌ترین تأسیسات نظامی ایران شناخته می‌شوند. آینده این پایگاه‌ها احتمالاً شامل توسعه فناوری‌های نوین مانند استفاده از ربات‌های خودمختار برای نگهداری و آماده‌سازی جنگنده‌ها، بهره‌گیری از هوش مصنوعی برای مدیریت عملیات‌ها و افزایش توانایی‌های جنگ الکترونیک خواهد بود. این پایگاه‌ها بخشی از راهبرد کلان دفاعی ایران در برابر تهدیدات خارجی هستند و با پیشرفت فناوری به یکی از حیاتی‌ترین مؤلفه‌های دفاعی ایران تبدیل خواهند شد. پایگاه‌های زیرزمینی ایران نه تنها به عنوان یک عامل بازدارنده در برابر تهدیدات خارجی عمل می‌کنند، بلکه توانایی اجرای عملیات‌های غافلگیرانه را نیز فراهم می‌سازند. با توجه به اهمیت این پایگاه‌ها در دکترین نظامی ایران می‌توان انتظار داشت که در آینده نزدیک این تأسیسات به فناوری‌های پیشرفته‌تری مجهز شده و نقش پررنگتری در استراتژی دفاعی کشور ایفا می‌کنند. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید، توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.